با عرض سلام به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید و هر جا هستین با مدیریت سلامتی فیزیکی و روحی بتونید زندگی شاد و تندرستی داشته باشید. خب در این برنامه به یه چند تا فیدبک و نکته‌های مختلفی در رابطه با سلامتی و مدیریت نظام سلامت در کشورمون میپردازیم. بنده بارها قبلا از همکاران کادر درمان و نظام سلامت تشکر قدردانی کردم. واقعا در طی این 2 سال کرونا سخت‌ترین، بدترین، شدیدترین استرس روحی و کاری و فیزیکی به همه ما همکاران نظام سلامت وارد شد، مخصوصاً اونهایی که در بیمارستان‌ها و مراکز اینجوری بودن. ببینید دوستان، خودتون همه یادتونه زمانی داشتیم که فامیل همه ماها فوت میکرد، کسی جرئت نمیکرد بهش دست بزنه یا نزدیکش بشه. 3-4 متری نزدیک، صدها هزاران جسد دفنشون بدون اینکه یک فامیلی بالا سرشون باشه، برای ترس از مرده خودشون، دست نزدن به مرده عزیز خودمون. در همچین شرایطی کادر درمان ما صبح تا شب روزی با 10 ها 100 ها، اصلا توی اون فضای بیمارستان پر ویروس کرونا بود، صبح تا شب نفس کشیدن، ریسک طی کردن. 300 خورده شهید دادیم در این راه، مخصوصا در کشور ما که اصلا هیچ مدیریتی نداشتیم. الان هم میگن ما مدیریت کردیم کرونا را. کرونا تو ایران با زحمت کادر درمان، پرستاران، پزشکان، کاردرمان، فیزیوتراپیست، همه کسانی که تو بیمارستان بودن، جراحان عزیز، متخصصین بیهوشی، متخصصین داخلی، بدون وسیله کافی، بدون واکسن کافی، بدون داروی کافی، با زحمت شبان روزی اینا تا حد امکان مدیریت شد. ولی به طور خلاصه بگیم به خاطر عدم مدیریت وزارت بهداشت ما اومد حمله شد و در نهایت خودش از بین رفت. یه جورایی تمام مردم گرفتن یا واکسن در نهایت عده زدن. پس مدیریتی بجز زحمت کادر درمانی وسط ندیدیم. زحمت کادر درمان ما از بین نبریم اینجوری. ما این همه اینا برای ما زحمت کشیدن و جالبه هیچ نه غر زدن، نه گله کردن، نه اعتصابی کردن، نه حرفی زدن. ببینید تو پزشکی آدم بایستی در هر رشته‌ای هست به عقیده من بتونه در رابطه با علم و تجربه‌ای که داره راجع به هر بیماری یا مدیریتی یا برنامه درمانی اون چیزی که فکر میکنه درسته بر مبنای شواهد و علم بیاد بگه. این مثال این همکارمون که در رابطه با پیشگیری و درمان آرتروز اومدن تو برنامه طبیب که اتفاقا همکاران فیزیوتراپیست زیادی اونجا میرفتن، گفتن که بله آرتروز یکی از دلایلی که در ایران زیاده به خاطر نماز خوندن و توالت ایرانیه. ببینید حالا داستانش که چقدر درسته یا نه بنده در ادامه بهش میپردازم، ولی از نظر ایشون این نکته درست به نظر رسیده بر مبنای تجربه‌ای که داشته. وقتی که خب آرتروز ما داشته باشیم این زانو را از دیگه ما نمیتونیم خم بکنیم یا از راست کردن بعضی وقتا محدود میشه، بسکی داره کدوم مفصل باشه. یک چیزی داریم به اسم کپسولار پترن، هر مفصلی در یک جهت‌هایی بیشتر محدود میشه. خب ایشون اون تجربه رو داشتن، اون حرف زده، ولی این که بیان یه برنامه رو تعطیل بکنن ایشون تحت فشار باشه این دیگه اصلا لازمی نداره. اون همکار صدها آرتروز رو خوب میکنه. ولی اگه بخوایم از نظر علمی نگاه بکنیم
نکته اینجاست که اگه هم حرفی کسی اشتباه میزنه با علم بیایم توضیح بدیم. بنده حالا اینجا این نکته رو میگم، به نظر من برای آرتروز زانو وقتی میخوام حرف بزنین 2 تا نکته رو باید جدا بکنیم از هم. یکی پیشگیری و دیگری درمان. برای پیشگیری نه توالت ایرانی ضرر داره برای یعنی ریسک آرتروز میبره بالا، نه عرضم بزرگتون که نماز خوندن. بنده همینجا دارم ایرانی، هموطن ایرانی که اینجا از 3-4 سالگی بزرگ شده، هنوزم 50-60 سالشه، هر روز نماز میخونه، روزه‌شو میگیره، هر روزم نماز خونده، آرتروز رانم داشت ولی هر روز نمازشو میخوند. بنده به هیچ وجه نگفتم ترک کن، اتفاقا تشویقش میکردم. ببینید وقتی که ما تو نماز خم میشیم، وقتی رو 2 زانو میشینی، این پا به دامنه حرکتی کامل میرسه. حالا در کسی که شدیده اصلا احتیاج به گفتن نیست، خودش انجام نمیده، میره 4 زانو میشینه یا مدل دیگه میشینه یا نشسته نمازشو میخونه. پس در خیلی از مواقع دخالت‌های ما به عنوان تیم‌های پزشکی، مسئولین متخصصین پزشکی هم لازم نیست، بیمار رو بیشتر گمراه میکنیم. کسی که نتونه راه بره شما بیا بهش بگو راه برو. کسی که آرتروز داره نمیتونه پله بره، خب نمیره، من بگم نرو پله، لزومی نداره. ببینید مقالات و گایدلاین ها رو که نگاه بکنی 3-4 تا نکته خیلی مهم هستن. یکی این که دامنه حرکتی رو شما باید تا جای ممکن خوب نگه دارید. دیگه من گایدلاین خود سایت آرتروز برای شما اینجا عکسشو دارم میبینم که ببینید مدیریتش چجوریه، رو حرکت و مدیریت زندگی سالم و تمرینه. این گایدلاین اینا رو میگه. و توالت ایرانی پس وقتی که یکی میشینه زانوش تا عقب خم میشه، تو ژاپن هم همه میشینن اینجوری. خود مگه ما روی مبل میشینیم و وقتی پا میشیم با روی نماز پا شدن نشستن فرقی میکنه؟ نه. ولی وقتی که آرتروز شدید باشه به درمانش که برسیم، اگه بیماری موقع نماز خوندن یا توالت ایرانی، خب ما باعث یکم یک کارایی بکنیم که دردشو کم بکنیم. پس لازم شد یه بریس میبندیم، لازم شد یه کش میبندیم، لازم شد میگیم توالت فرنگی استفاده کن. هرچند شاید این توالت اصلا از ایرانی هم نیست، از فرانسه الان همه از این توالت مدل ایرانی همه دارن. هنوزم که هنوز خیلی جا هست. پس در با وجود آوردن آرتروز نه نماز نقش داره نه توالت فرنگی، چرا که توی ژاپن همه 4 زانو میشینن، 2 زانو میشینن. تو رشته‌های ورزشی خیلی‌ها تو تکواندو و کاراتو اینا اون مدلی میشینن. ولی تکرار حرکت یا فشارهای زیاده که آرتروز میاره. یک نفر که 20 سال 30 سال کاراتو تکواندو و ورزش رزمی استفاده میکنه اون آرتروز میگیره، ولی نه با روزی 1-2 دفعه روی توالت رفتن و یا نماز خوندن اون آرتروز نمیاره. منتها کسی که این قسمت پیشگیریشه، در قسمت درمان، مدیریت درمان، به نظر من باعث بیمار رو راحت بذاریم. بیماری که نتونه موقع توالت بشینه پاشه، توالت فرنگی استفاده میکنه. حتی تو روستا هم الان تو ایران جاهای دور افتاده از این توالت کسی که زانویش درد میکنه آرتروز داره آوردن، یه 4 پایه است میشینه رو زمین، نمیتونه بشینه پاشه، رو یه مبل 4 پایه‌ای میشینه. بیمار بهتر از همه ما بلد راهشو پیدا بکنه. برای نماز خوندنم چون تکرار شده هر روز، اتفاقا همین بیماری که داشتم 10 بیمار دیدم بنده با آرتروز نماز میخوندن. این دامنه حرکتی چون تکرار شده هیچ وقت محدود نمیشه و خیلی راحت جالبه به عنوان تمرین میشه در واقع انجام میده. و اگه هم کسی نتونست دیگه انجام نمیده، این همه داستان و سر صدا کردن و برنامه تعطیل کردن و یک نفر رو تحت فشار قرار دادن نداره. به نظر من بایستی هر کسی آزاد باشه عقیده‌اش رو بگه بر مبنای علم. ولی یک نکته هم که خیلی حائز اهمیته، باورهای غلط رو نذاریم پرورش پیدا بکنن، ما به علم نگاه بکنیم. الان دیگه این روزا علم در دسترس همه هست و به مسائل علمی اهمیت بدین تا به باورهای غلط. و اینی که نه پیاده‌روی برای آرتروز ضرر داره نه ورزش کردن. اصلا ما برای آرتروز تمرین میدیم، ورزش میدیم، میایم این پا رو میگیریم با دست فیزیوتراپیست اینو میکشیم تا آخر. زانویی که آرتروز داره از اینجا شروع میکنیم، کم کم دامنه حرکتی رو زیاد میکنیم. خب اینو رو نماز خودش میکنه، پس چرا ما باید بگیم ایراد داره؟ اینه که مسئله خیلی پیچیده است و برای هر بیماری در هر شرایطی فرق میکنه، نمیتونیم کلیت ببندیم. پس در رابطه با آرتروز زانو نگران نباشین، مهم اون دیدگاه شما، اون مدیریت شماست و هیچی بهتر از تمرین و تکنیک‌های دستی نیست در اینجا.
میریم با هم یه سری تکنیک ها و تمرین های خیلی خوب برای آرتروز زانو رو میبینیم. در کنار این تکنیک ها و تمرین ها پیاده‌رویتون رو از روزی 5 دقیقه شروع بکنید. حتی اگه 5 دقیقه هم نمیتونید، پاشید سر پا وایسین 2 دقیقه، بعد کم کم 4-5 دقیقه توی خونه راه برید، بعد تا مغازه سر کوچه بریم بیاین. همینجوری در طی 2-3 ماه شما میتونید به 20 دقیقه نیم ساعت پیاده‌روی برسید و اون موقع است که بهبودی و رکاوری شما دوچندان میشه و نتایج خواهید دید. اگه لازم شد برین استخر شنا بکنید 1-2 دفعه در هفته، خیلی خوبه. یکی از چیزهای دیگه که خیلی برای آرتروز زانو خوبه دوچرخه است دوستان. بنده با صدها بیمار اینقدر نتایج خیلی خوبی دیدم با دوچرخه، چون دوچرخه فشار خیلی کمی روی زانو وارد میشه و از این طرف باعث میشه که با این حرکت دامنه حرکتی بیشتر بشه، یک مقداری مایچه ها را تقویت میکنه. اگه سنتون بالاست، معمولا خب آرتروز در سنین بالاست و مشکلی دارید، از این پدال های کوچک بگیرید و از 2 دقیقه 5 دقیقه شروع کنید روی صندلی مبلتون نشستین اون پدال رو بزنید. مهم اینه که شروع بکنید از یک جایی و اگه هم لازم شد میرین جراحی میکنید. جراحی هم الان همکاران متخصص پزشکی ارتوپد خیلی در این کار تجربات علم خیلی بالایی دارن، خیلی راحت شده، هیچ نگران نیست. منتها بعد جراحی هم دوباره با اون مدیریت فیزیوتراپی لازمه که شما رو برگردونه به فعالیت‌های روزانه، اون مفصل رو به دامنه حرکتی کامل برگردونه. ما بایستی در رابطه با اینجور مسائل علمی و در رابطه با مدیریت سلامت یکم با دید باز به مسائل نگاه کنیم. اگر همکاری هم اشتباه کرد، لزومی به قول معروف سر صدا کردن و حذف برنامه‌ها و اینا نداره. برنامه طبیعی برنامه خیلی خوبی بود، من چندین دفعه تصادفی دیدم، اطلاعات خوبی میداد. منتها اون همکارانی که میرن در همچی برنامه‌هایی بایستی وقت بذارن، مطالعه بکنن، 4 تا گایدلاین جدید رو نگاه بکنن. بر مبنای علم فعلی بخوایم حرف بزنیم، مطمئنا مطالب روز دنیا رو به بینندگان نخواهیم داد. پس این مسئولیت اون همکار فیزیوتراپیست یا پزشک متخصصه که خودشو به روز بکنه. اصلا حتی برنامه هم نداشته باشیم، ما وظیفه اخلاقی ما و پروفشنال ما اینه که علم ما به روز باشه و یک کسی هم اینجا اشتباه کرد با علم باهاش بحث بکنیم، بله از نظر علمی ثابت بکنیم که شما اینجا اینو درست گفتی، اینو اشتباه گفتی، اون موقع خیلی اثرات بهتری داره. به هر حال امیدوارم که قدر کادر درمانمون رو بدونیم. این عزیزان زحمات خیلی زیادی میکشن. خود بنده با اینکه تو مرکز خصوصی فیزیوتراپی هستم و به همه پیام میدادیم کسانی که ساین ها و علائم کرونا را دارن نیان، ولی بازم با دستکش و با ماسک و خیلی کار سخته، دوچندان انرژی میگیره، هزینه میبره، وقت میگیره، چون با عنوان فیزیوتراپیست تماس نزدیک با بیمار داری، بیشترین فاصله یا چسبیده بهش یا دست زدی بهش یا نیم متره. اینه که واقعا باعث قدر کادر درمان رو بدونیم که در این 2-3 سال خیلی سختی کشیدن و متاسفانه تا حالا ندیدم در یک جایگاه کشوری بیان از این عزیزان به یک طریقی دلجویی بکنن یا قدردانی و تشکر بکنن. واقعا در اینجا از همه وزیر وزرا، پرایم مینیستر، نخست وزیرا، رئیس جمهورهای دنیا مرتب میبینیم که از کادر درمانشون قدردانی میکنن، ولی در کشور ما علاوه بر اینکه مسئولین اهمیتی نمیدن، میان 2 تا جمله میگن که کلا روحیه‌شون میبره پایین. ولی وقتی قدردانی بشه، وقتی تشکر بشه، وقتی 4 تا نکته در رابطه با سختی کار اینا گفته بشه، خب اینا هم دلگرم میشن، انرژی میگیرن. به هر حال بنده به سهم خودم و از طرف این برنامه از تمام عزیزان شاخه‌های نظام سلامت و کادر درمان در هر جای ایران و دنیا قدردانی میکنم. از شاهد نزدیک سختی کار این عزیزان بودم. از یک طرف همراهان بیمار خیلی یکم مراعات بکنن، استرس و فشار زیادی به این همکاران وارد نکنن. از یک طرف مسئولین نظام سلامت، باور کنید من حرفای همکاران رشته توانبخشی را در این گروه ها میبینم، سالیان سال بعضیاشون حقوقشون رو بیمه نداده، اومده زحمت کشیده، روزی 10 مریض دیده، ولی بیمه در آخر سال میده، اون تازه خیلی تعرفه پایین. یکی از همین مشکلات دیگه این مسئله تعرفه همکاران رشته سلامت و توانبخشی هست که هیچ کسی پاسخگو نیست. بیمه هم یکم قلدربازی در میاره، هم تعرفه را پایین میارن،
هم با موقع نمی. اینجا ما صورت حساب رو میفرستیم برای هر بیمه‌ای ماکسیموم 2 هفته یا ماه به ماه پرداخت شده و نه مشکلی پیش میاد نه کم میکنن. و اتفاقا جالبه تمام بیمه اینا سال به سال میبینم نامه دادن که برای ما اینقدر زیاد کردیم این طرفا رو، خودشون زیاد میکنن بر مبنای ریت تورم و غیره. به هر حال از هر قضیه‌ای که به مسئولین و متخصصین و کادر درمان در همه رشته‌های نظام سلامت نگاه بکنیم تحت فشارن. یکی فشار بیمار زیاد، تعداد بیمار زیاد، کار زیاد، عدم مدیریت سالم و درست در نظام سلامتی ماست که استرس خیلی زیادی به اینا میده. واقعا هیچ مدیریتی ما میتونیم بگیم در مقایسه با کشورهای مثل ژاپن و انگلیس، آمریکا و کانادا و استرالیا در ایران یه جورایی میچرخه بدون هیچ مدیریت اصولی و درست حسابی، برای اینکه 4 تا مدیر خوب نذاشتیم. از اونور یه نفر که بایستی مدیر بیاد یه بیمارستان رو به چرخونه، یه آقای دکتر میذارن رئیس بیمارستان. خب ببینید دوستان، بنده هم انتقاد میکنم هم نکات مختلف رو میگم. یه آقای دکتر، من فیزیوتراپیست که مدیریت بیمارستان رو بلد نیستم، من کارم درمانه، بایستی یک نفری که مدیریت خونده بیارن رئیس بیمارستان بشه، نه فقط چون دکتر بود. یا تو خود نظام وزارت بهداشت متاسفانه تمام وزیرها از همون اول بایستی دکتر باشن و یه جورای قانون کردن. هیچ لزومی نداره، باور کنید تمام کشورهای دنیا هیچ وزیر بهداشتی تقریبا رشته پزشکی نیست، برای اینکه یک مدیر میخوان بیاد اونجا رو نظارت بکنه، مدیریت بکنه، نه یک دکتر. اینه که از هر قضیه بخوایم به مسائل سلامت و مدیریت نظام سلامت در کشورمون برگردیم و نگاه بکنیم، 10 ها نقد بهش وارده، 10 ها مشکل دارن و مردم از یک طرف فشار میارن، حکومت از یک طرف، وزارت بهداشت از یک طرف، بیمه ها از یک طرف، که امیدوارم اینا به یک جوری به یک طرح و برنامه خوبی حل و فصل بشن و این عزیزان رو تشویق و تقدیر کنیم. امیدوارم که همه شما همکاران کادر درمان کمی صبور باشید. میدونم سختی و فشار زیاده، ولی بالاخره حتما این مسائل درست میشن و شما قدر و جایگاه کار خودتون رو به دست خواهید آورد. خب پس در اینجا میریم با هم این چند دقیقه ویدیو رو میبینیم در رابطه با تمرین زانو. از مرحله سبک شروع میکنیم و تا تمرین‌های ثبات و بالا میبریم فشاری که به زانو وارد میشه. پس بریم با هم این تمرین‌ها رو ببینیم. یه تکنیک دیگه که خیلی خوبه برای آرتروز زانو، ببینید این پاتلا کیپ ریلکس پلیز، این کشکک زانو هم در این جهت حرکت میکنه. اگه دوربین نشون بده اینو ببینید، من الان حرکت میدم 2 سانت به دو طرف، و هم بالا و پایین میره که میتونید خودتون یا اطرافیانتون دست رو ببینید اینجوری بذارید بالا پایین، قشنگ حرکت میدین به بالا و پایین و 5-6 دفعه که این حرکت رو تکرار بکنید و یک ذره هم همین پایینه، ببینید ایشون یکم درد داره، این پایین کشکک که اون تاندونی که نشون دادم وصل میشد، قشنگ با انگشتتون یکم ماساژ بدین. این نوع تکنیک ها برای زانو هیچ آسیبی به شما وارد نمیکنه، برای همون بنده نشون میدم. خب تمرین اول یه جای میشینید که پاهاتون رو زمین نباشه، با اون مثل صندلی چیزی پیدا میکنید که پاتون به زمین نرسه و در این حالت خیلی راحت پاهاتون رو یکی میارین بالا، یکی میبرید پایین. و این تمرین بینندگان به سادگیش باز نگاه نکنید، اثرات خیلی مفید و خوبی داره که خودتون حتما متوجه. یکی بعدی پاتون رو میارین بالا ولی میچرخونید بیرون. حالا فقط این پا رو نشون بده، just this one leg. خب میاریم بالا، ببینید صاف میره پایین، میاد بالا و میچرخه بیرون. یه 5-6 ثانیه اینجا نگه میداری، هولد آن، که این قسمت داخلی اینجا یه استابیلیزاتور خیلی مهمی از برای زانو هست، ثبات دهنده خیلی قسمت مهمیه که تاندونش هم میاد قشنگ به این کشکک زانو وصل میشه. برای همون میریم پایین و میایم بالا، میچرخونیم بیرون، کامل نگه میدارین یه چند ثانیه و 2 تا 15 تا باز تکرار میکنید که اثرات خیلی خوبی هم برای پاتلا و کشکک داره و دامن حرکتی رو در زانوی آرتروز زیاد میکنه. یکی بعدی النا، حالا دراز بکش لطفاً. خب در این حالت دراز میکشین رو زمین یا رو تختی جایی و کاری که میکنید این 2 تا مایچه رو منقبض میکنید و شل میکنید
منقبض میکنید. ببینید الان میبینید مایچه را چقدر منقبض میشه. شلم وقتی این منقبض میکنید هم پاتلا حرکت میکنه یکم، هم این مایچه تقویت میشه که با ثبات میده. در واقع ببینید آرتروز خوب نمیشه کرد بینندگان، هرچند اگه شروعش باشه واقعا بهبودی به جای میرسه 80-90% که شما اصلا دردی حس نمی کنید و با همین تمرینا میتونید 10 سال بدون درد زندگی بکنید و مشکلی نداشته باشین. ولی اگه کاری نکنید آرتروزی که شروع شد در 5-6 ماه یا 1 سال 2 سال شما رو زمینگیر میکنه و مجبورین برین جراحی بکنید. ولی با این تکنیک‌ها و تمرینا میتونید خیلی بهتره بکنید و نذارید بدتر بشه. یکی بعدی عرضم به حضورتون که دوچرخه میزنید با پاهاتون. اولش میتونید یه 10 دفعه بزنید خیلی راحت. اگه دردتون معمولا تو این حرکت چون فشار زیادی به زانو باز وارد نمیشه سنگین نیست و دردی نخواهید داشت با آرتروز، ولی بازم دردتون اندازه بگیرید. اگه درد شدیدی داشتین انجام نمیدین. بعد برعکسش انجام میدین دوچرخه را که علاوه بر زانو برای کمر شما و باسن شما خیلی حرکت مفید و خوبیه. خب اونم کافیه. بعد این که این تمرین انجام دادین چند تا حرکت کششی انجام میدین که این پاتو خم میکنین. لاین داون پلیز. اینجا پاتون رو میگیرید. hold here. no hold your hands here please. stretching. اوکی. خب حالا این ساق پا رو که به طرف رانتون بکشید اینجا کش میاد. الان تمام این مایچه و این مخصوصا این بالای زانو که تو آرتروز خیلی مشکل داریم. خیلی از ناراحتی و دردهای آرتروز زانو مال همین کشکک زانو همین بالاست که شما درد زیادی حس میکنید و تکرار میکنید برای پای دیگه دوباره همون کارو بکنید. اون پایی هم که درد نمیکنه ازتون میخوام که تمرین برای اون پا هم انجام بدین، چون اینجوری نیست که فقط اون پا هم فشار زیادی بهش میاد موقعی که آرتروز زانو داشته باشین و هم خسته میشه. به همین خاطر تأثیرات خوبی داره. یکی بعدی میایین میشینید. کامان سیت پلیز. خب حالا باز میایین دستاتو میرسونین به کفشتون. تاچ توز پلیز. که این باعث میشه این مایچه اینجا کش بیاد و مایچه ساقتون یکم کش بیاد و تأثیرات خیلی برای که گفتم بینندگان الان این زانو اینجاست، این مایچه بالا و این مایچه پایین از همدیگه رد میشن و به همون خاطر باعثی تمام این منطقه از اینجا تا اینجا در واقع باعثی باز همونجوری که در مورد کمردرد میگفتم برای زانو هم ما مطمئن بشیم که مفصل مچ، مفصل زانو، مفصل ران، مایچه‌های ساق، مایچه‌های ران، مایچه‌های پشت پا، مایچه‌های حتی دوربر مفصل مچ پا خوب کار بکنن. با مثال یکی از مشکلاتی که برای زانو درد میتونه خیلی اهمیت داشته باشه همین کوتاهی آکیلیس تندون هست که اگه این کوتاه باشه باز زانو درد شما به این راحتی خوب نمیشه. به همین خاطر باعثی هم تمرینات بیشتری انجام بدین و به یکی دو تا تمرین هم هیچ وقت اکتفا نکنید بینندگان. تمرین باعثی جامع و کامل باشه، البته رو اصول، ولی تا جایی که هر تمرینی برای شما دردی ایجاد نمیکنه میتونید با خیال راحت و خوب انجام بدین. امیدوارم که این برنامه یکم کمک کرده باشه به آگاهی شما نسبت به مدیریت و پیشگیری آرتروز و سلامتی شما در کل و مخصوصا پیاده روی که برای همه بیماری ها خوبه. وقت ما در اینجا به پایان رسیده. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. روز شب خوش. خدا نگهدار.